آخرین شاهکار بانو سیمین بهبهانی که چند روز بعد از تمام شدن شعرش فوت می کند. ما امت بیچاره و در بند نمازیم، دنبال خرافات و سوی قبله درازیم. رفته است زیاد همگی ایزد دانا، با سنگ سیاهی همه در راز و نیازیم. از علم گذشتیم و ز دانش ببریدیم، دنبال روایات عربهای حجازیم. کشتند به کوفه عربی را به قساوت، ما سینه زنان در تب و در سوز و گدازیم. افتاده به چاهی عربی بدو تولد، هر روز سر چاه به دنبال نیازیم. گویند حلال است زنا با زن کافر، الاف حلالیت خوکیم و گرازیم. محروم ز دیدار زن و صحبت آنیم، با شیر و شتر حال نمودن مجازیم. با صیغه و تزویر گرفتند نجابت، ما در پی مهریه و عقدیم و جهازیم. باطل شود ارکان دیانت همه با گوز، تقصیر من و توست چو ما منبع گازیم. رفتن به خلأ تابع فتوای امام است، در مذهب ما همگی گله گازیم. از یاد ببردیم همه غیرت و همت، بیچاره و درمانده نظریم و نیازیم. بردند همه ثروت ما را به چپاول، ما امت فقریم و همه دست درازیم. این امت بیچاره اگر عقل و خرد داشت، میشد که دوباره وطن از پایه بسازیم.